یعنی همشون با همن. بهتونم قبلا هم گفتم، میدونم میدونید نمیدونید، بخوان یک کانال ببندن خیلی راحت میگردن توی کانال تو، یک موسیقی 5 ثانیه 10 ثانیه از یکی سریز پخش کردی گذاشتی اونجا، 5 سالی موسیقی تو اونجاست، 10 سال اونجاست، فوری یک اختار میدن یه موسیقی دیگه پس پیدا میکنن تو داری. یعنی تو برنامه ما شما ببینید بعضی وقتا یک موسیقی دیرینگ یکی پخش میشه 10 ثانیه 10 دقیقه، حتی بعضی وقتا مال بچه خودمون دیگه گرفتنشون کار کردن یا خارجی یا زیر یک برنامه گذاشتی تو بر... تو وقتی که تو حدود 40-50 هزار تا ویدیو داری توی کانالا، از اینا زیاد پیدا میشه هست. اونا همه رو تو آب نمک خوابونده تا در فرمان میاد که آقا پزشکیان شده باید الان صاف بشه. ما الان شما ببینید یک ایده رو یوتیوباشون رو بستن، از جمله مهر تیوی ما که اصلی ترین بود. ما چندین هزار تا روی یوتیوب مهر تیوی ویدیو داشتیم. ما از اولین، ما زیر 100 کسایی بودیم که از یوتیوب استفاده میکردیم. چندین هزار تا داشتیم و حدود 300 هزار تا شما ها عضو ما بودید. 300 هزار نفر زدنش، یعنی ما ساخت جمهوری اسلامی خط میده. الان جمهوری اسلامی حتی تو تمام این چیزا شریک، سرمایه گذاری کرده است، پول گذاشته. حالا درسته میگن آقا واتساپ اینجا ضعیف و ضعیف، و خودشون که استفاده میکنن، خودشون برای کار خودشون استفاده میکنن، بعدم فیلتر شکن هست که پول بسازن، باز هم به پول سازیه. بعد دیگه وارد بحث رو بخوام بگم، خلاصه یوتیوب های ما رو دو تا از کانال های بزرگ و 3 تا که خیلی 300 هزار تا عضو داشتیم، آوا ایران، پرشین سی ان ان و مهتیل بستن. الان جای اینو چیز دیگه هست که بوده ولی جدیده. شما ببینید که میگن 100 تا دیدن 10 تا عضو، حالا میتونید ببینید. ولی میخوام بگم اینا وقتی که میخوان ترتیب بدن، حتی ایشون هم ترتیب میدن، چون نظم جهانی است. حالا رساله ای که اینها میان علم و دانش رو ور میدارن. الان مثلا اگر مال ما رو میزنن و مال خردمندان دیگه، دوستان دیگه ما رو که اندیشمندن خردمندن دارن خرد رو پخش کنن ور میدارن، یا میبینیم ولی عصر امام زمان حاجبان جتی اومده بار ببین چه یوتیوب چه ما تیک تاک رو ببین، او یا فاطمه زهرا، بله ببین فاطمه زهرا چقدر، همونچه که سینه زنها رو میارن تو خیابونای نیویورک و پاریس و لندن، ما هم خردمندان رو از شبکه‌های جهانیشون قبل نرا من به شما گفته بودم حذف میکنن. همزمان با ما خیلی از رفقای ما، دوستان ما، فرهیختگان رو هم حذف کردن و شما با اینا در تماس باشین، صفحات جدیدشون رو بگیرید و غیره کمکشون کنید. خب حالا باید خلیت بیاد، یعنی رساله تز دکترای پورسینا باید بره، رساله عملیه آخوندا بیاد چرخ ماهی بنویسه. اون تا اون موقع است رساله علمیه، یعنی دانش، علم، خرد. بعد از اون توقف رساله عملیه. این رساله عملیه چیه؟ چجوری ما تحت تو بشوری؟ نماز داری میخونی بادت در رفت، تکلیف چیه؟ نماز داری میخونی نمیدونی رکعت چندمی؟ این مزخرفات. رساله علمی پور سینا سهروردی عین القضات میره جاشو میده به رساله عملیه همین مزخرفاتی که ننه میرزا عبدالله هم ببینه اگه عقلش بشه میخنده، اگه میگه وای ما وضو گرفتم اینجوری مست کشیدم یا اینجوری کشیدم یا اونجوری کشیدم. رساله نام میمونه، اون میره. مثل همین الان شما ببینید تو از تو کانال یوتیوب بچه ها مواظب باشید هیچ موزیکی رو موزیک نذارید توش توی برنامه هاتون الا موزیکایی که خود یوتیوب داره. خود یوتیوب یک سری موزیک اجازه داده شده داره، اتوریزه داره. شما میخواین موزیک استفاده کنید روی کلیپ هایی که درست میکنید، از این موزیک های خود یوتیوب استفاده کنید. همون میگردید پیدا میکنید، 1 دقیقه داره، 6 دقیقه داره، بزرگ داره، متنوع، همه رقم داره. از موزیک یوتیوب استفاده کنید که یک روز بعد، 1 سال، 6 ماه، 20 سال، مال 19 سال
اینجوری یهو پیدا میکنه بختنم میده ما رو یه دیدم یک اختار اومد دیدم 10 سنی سو بچا من گفتم چطور تصفیش کنید آقا نذاشتن 3 4 روز 3 تا اختار پشت سر هم میبندنت مواظب باشید ها یعنی کاراشون علمی انجام میدن قانونی شکایت هم بگوری فایده نداره سابقا شکایت و گهت فایده نداره ذکاوت میخواد اینجا ذکاوت داشته باشه خب حالا رساله عملیه مرجعیت شیعه داده هر کی از این رساله میگه من تقلید میکنم میگه بیا پولتو بگیر 50 دلار تو بگیر بیا وارد ایران بشو این خریت اینا اینه تازی وقتی هست اینا انگلیسی هستن مرجعیت حوزه علمیه ولایت فقیه وقتی که ریشه و اساس و پایش این هست برای اساس هم تو استوار دنبال میشه برای اینکه شما خوش نکنید دلتونو به این که مرجع تقلید شیعه امروز اینه بره جاش یکی دیگه بیاد بهتر میشه همین آش و همین کاسه است تو تا بلند نشی یعقوب وار ابو مسلم خراسانی وار قرامت وار رضا شاه وار نادر شاه گونه بیگانه را از ایران بیرون نکنی شیخ آخوند و فقیه و حوزه علمیه و تا اینا رو به گور تاریخ نریزید خمینی بره خامنه ای میاد خامنه ای بره مجتبی نیاد آقای عرافی میاد یا یک آخوند دیگه میاد که اینقدر داد زده مثل همی آقای پزشکیان چقدر داد و فریاد میزد من خودم میگفتم بابا که عجب آدم شجاعیه بابا دمش گرم همون موقع وقتی فوش خواهم با تو هم زدن دو سه بار بهش گفتم ایوالا ولی یه هم ابن همین ایوالا میزنش رئیس جو تو که تو حالا آخوند شیخ و ملا شما فکر نکنید یه علی خامنه ای بره آخوندیسم بایست از ایران بره روحانیت بایستی بره مرجعیت بایست بره ولایت فقیه بایست بره رساله عملیه بایستی بره رساله های علمیه پور سینا جاشو بگیره این دانش هست که امروز به شما میدم بچه ها این درس امروزی که از اندیشگاه اوستا میشنوید میگیرید فرزندان نازنین من اساتید بزرگوار من این رو خیلی مهمه روش کار کنید روش کار کنید اینقدر شیخ و ملا براتون بزرگ کردن توی چند سال که حد نداره یا روی اومده شیخی آخونده ملای باریش با اون سیاسفید حرفای زده علیه او فوش داده به او نتم دلت خوش شده حتی بچه های نوای خمینی این آقا فوش آقا میده خوشت میاد میگه بابا چی حرفای نره گوش نکنید بریزید در جایی که دستشوی میرید شیخ و ملا من یادم میاد پرویز خرسند آنجا که حق پیروز است رفیق من بود برادرش احمد خرسند رو کشتن اوایل انقلاب با برادر من همسلول بود در مشهد احمد و شبانه کشتنش روانش شد پرویز خرسند زیبا می‌نوشت اون موقع و حابیل و قابیل کار اونه برید گوش کنید حابیل و قابیل یادم میاد اون سالا یه روز به من گفت که بیا من میخوام بیام دیدن علی تهرانی فکر کرواتی ها الان هم فکرم زنده است پرویز جان هر جا هستی درود برات دارم عزیزم بچه ها این پیام و این برنامه رو اگر میبینید در مشهد پرویز خرسند هر کجا که هست درود من رو بهش برسونید رفتیم دیدن علی تهرانی پیش علی تهرانی که علی تهرانی از این تعریف کرد گفت این کتابی که تو نوشتی تیتراش اینجا خیلی قشنگه خوبه فلان اینا منم اونو نوشتم اون نوشتم دیدی گفت آره دیدم اینا ولی آقای تهرانی من یه چیزی به شما بگم گفت بفرم گفت شما تا وقتی عمامه رو سرته ما به شما اعتماد نمیکنیم چند ماه بعد از انقلاب سیاه بود که این حرف زد پرویز خرسند خیلی حرف قشنگی بود بعدم تحریم شد کنار گذاشتنش و فلان اینا بعد تو رادیو تلویزیون کار میکرد و بعد من اون موقع این دیکی از این بچه ها کاری خواستیم ازش کرد و منتقلش کردیم و برای بگذاریم نمیدیم کجاست میخوام این رو بهتون بگم بچه ها طرف تا شیخ آخوند و ملاست که رو سرش عمامه است اگر هم عمامه نیست مثل سعید جلیلی ها زیادن اینا اینا عجتیه ای هن مهدویتی هستن امام عصری هستن ولی عصری هستن اینها هم تا وقتی که
در اینجا هستن، شما اونجا آدم های دیگه دارین، اونجایی ها رو بگیرید. اساتید دانشگاهی رو بگیرید که شجاعانه میان، گستاخانه میان حرف میزنن، از جونشون بردن. گول شیخ و آخوند و ملا رو نخورید. آقای جلیلی، پرچم عراق رو انداختی رو گردنت و عکس گرفتی؟ اینو از خود عراق فرستادن اینجا وایرال. شما قرار بود رئیس جمهور کشور ایران بشی و پرچم عراق انداختی تو گردنت. 8 سال ما تو دفاع مقدس نبودیم، شهید ندادیم که اینجوری بشه. آخه هر کی هر کاری میکنه میگه ما همون آقای تهرانی روان شاد نیست دیگه. با ما رساله نوشت. یه روز رفتم خونش، گفت بیا من این رساله منو بده چاپ کن. گفتم رساله شما نوشتی؟ گفتم رساله من از خود شما یاد گرفتم که شیخ باهان نوشته توی 300 سال پیش هر کسی شما در یک مباح رو مستحب کرده، مستحب رو فلان کرده، امضا کرده، وقت شما رو خود نوشتی. گفت برای حفظ جان من است، اینها من رو نکشن، من باید فقیه باشم، آیت الله باشم، من رو نکشن. چاپ هم نشد و نکشتنشم. علی تهرانی رو نکشتن، اونش هم چاپ نشد. اونش من گرفتم دادم به آقای اقبال، از دوستان آقای محمد اقبال، مدام حالش خوب باشه هست، از دوستان آقای رجوی بود، قرار بود چاپ کنه، چاپش نکرد و چاپ نشد، به نفع او شد. رساله عملیه یعنی چی؟ شما اینک باید ذکاوتمند باهوش باشید عزیزان من، باهوش بایستی باشید، نه یعنی کسی رو جایی اینا بزنن وردارن میکسن میدن با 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 باهوش باشید. الان نصف ایران غیر ایرانی هستن، خطر بسیار بزرگی است. شما بایستی در این مقطع، در امروز که من دارم با شما صحبت میکنم، با پلیس ایران، نیروهای شاهنشاهی ایران، پلیس و ارتش شاهنشاهی ایران در داخل آریاییان ایران بایستی همکاری کنید برای خروج میلیون ها بیگانه ای که در ایران هستند. این اصلی ترین مسئله است. یعنی سر ما رو گرم کردن به یه چیزا و جاهای دیگه، یهو سپاه وارد کردن، ارتش وارد کردن توی ایران، تو هر خونه ای، و بعد افرادی که به اینها کار میدن به خاطر درآمد بیشتر، 30-40 تا از اینا رو به کار میگیرن، در زمینهای مختلف کار میکنن که جنس ارزون بدن تو بازار، اینا همه اونا رو لو بدین. همه این تجاری که اینها رو به کار میگیرن که بهانه میدن اینا نگه دارن، ایرانی بیکار میشه. من متاسفم دارم اینا رو میگم، یعنی دقیقا همه این حرفا رو سالها توی پاریس راسیستا میگفتن، یعنی گروه لوپن میگفت و ما باش مخالفت میکردیم، از ورود خارجی دفاع میکردیم، ولی الان میرن برای سر ایران ما اومد، ایرانی که خودش نون نداره بخوره، کار نداره، چه نداره چه نداره، این بالا سرش اومده. اینی که عزیزان من، باز سخنهای بسیاری ماند، آخرینش میخواستم به علی خامنه بگم. علی خامنه، اگه تو ربات نیستی، اگه تو خودت هستی، واقعا اگر همونی هستی که ببین زن تو رو اومد تظاهرات کرد بهمن ماه 57 قبل، چند روز پیش از انقلاب 40 نفر بودن، اینا رو سواک گرفت بردن تو